یک قسمتی که از گزارش که برای آقای کلهان تهیه شده بود در آن کنفرانس گوادلوپ می‌خواستم براتون بخونم و بعد هم پیام مربوط به تلفن و فکس رو پخش بکنیم. گفته شده است در اونجا که منافع ما در داشتن روابط باثبات و تقریبا دوستانه با ایران است. اگر به این هدف که دیگر با وجود شاه ممکن نخواهد بود دست یابیم، باید شرایط را بپذیریم. یعنی در یک مقطع اینا تصمیم میگیرن که دیگه شاه رو نمیشه روش حساب کرد به عنوان رهبر ایران و باید از رهبران آتی حمایت کرد، درسته؟ یعنی به این نقطه میرسن که امکانی برای یعنی آینده‌ای به نام شاه وجود نداره. شاه دیگه بین گزینه‌ها وجود نداره. یعنی بخش شما وقتی که در سیاست گذاری میکنید در هر موضوعی، چه در کار اداری، چه در زندگی، چه در سیاست، یه سری گزینه دارید، آپشن دارید. به هر حال به اون در اون مقطع در اواخر پاییز به این نتیجه میرسند که شاه بین گزینه‌های آینده فراروی ایران نیست. بله. چه نشانه‌هایی هست در این اسناد از اینکه این گروگانگیری چه تأثیرات منفی برای ایران و منافع ملی کشور به همراه داشته؟ آقای تفریشی، من قبلا خدمتتون عرض کردم که طبیعتاً دو ماه فقط سند راجع به گروگانگیری وجود داره، ولی در همین دو ماه سند واقعا تأسف‌باره. وقتی اسناد شما ببینید که یک باره کشورهایی که قصد داشتن با ایران تعامل داشته باشن، یک ماه قبل از گروگانگیری یک هیئت بلندپایه دیپلماتیک از ایالات متحده به ایران میاد و با ایرانی‌ها مذاکره میکنه به سرپرستی آقای هنری پرشت که اتفاقا در واشنگتن هم زندگی میکرد، برجسته‌ترین دیپلمات‌های ایران شناس متخصص مسائل ایران در تاریخ معاصر کشور غربی به نظر من. گزارشی که ازش خوندم بسیار جالبه و این ایشون فکر کنم در اواسط 80 سالگیش بله، و بسیار آدم وارد و فاضلی بوده در مسائل ایران. میاد ایران با رجال ایرانی، رجال مذهبی ملاقات میکنه در اکتبر 79. سه هیئت تا اونجا که من مطلع شدم، سه هیئت بلندپایه نظامی بریتانیایی به ایران میاد و مذاکره تو برای ادامه برخی از کنترات‌های نظامی با ایران ادامه میدن. بنابر اون نبوده که با ایرانی‌ها مقابله بشه. البته در همون موقع وزارت خارجه آقای دکتر یزدی سفیر پیشنهادی امریکا در ایران بعد از آقای سلیمان رو نمیپذیرن، آقای کاتلر رو، و رد میکنن به اصطلاح اعتبارنامه‌شو و تایید نمیکنن، که خود اینم خیلی به ناراحتی امریکا منجر میشه به این بهانه که ایشون در زهیر خدمت کرده قبلا و زهیر هم کشور تحت سلطه امریکاست. خب به هر حال و بعد این مسائل نشون میده که بنابراین نبوده که مقابله جدی صورت بگیره. طبیعتاً هیچ یک از کشورهای غربی از آنچه که در ایران پیش اومده خوشحال نبودن، طرفدار انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی نبودن، ولی همونطور که شما هم فرمودین قصد بر این بود که به دلیل حفظ منافع خودشون با دولت جدید ایران مماشات بکنن. ماجرای گروگانگیری متاسفانه همه این معادلات رو به هم زد به این صورت که یک دفعه دنیا رو، لااقل دنیایی که تحت تاثیر امریکا و اروپا بود، رو علیه ایران بسیج کرد و شرایط ایجاد کرد، یعنی دستگیر کردن دیپلمات‌هایی که به حال مسئول از هر گونه تعرضی هستند. یک دفعه در عرض دو ماهی که من سندش دیدم چندین جلسه در شورای امنیت تشکیل میشه. البته بدبیاری هم ایران این وسط داره، یعنی در اون دوره آقای پارسونز که قبلا سفیر تو ایران میشه رئیس شورای امنیت، یعنی انگلیس هم رئیس شورای امنیت میشه و همینطور که دنیا علیه ایران بسیج میشن و اجماع میکنن و خیلی به منافع ملی ما از جهت اقتصادی به خصوص و سیاسی لطمه میخوره که متاسفانه این مسئله همچنان تبعاتش ادامه داره. یک نکته‌ای که مطرح کردم به خاطر اینه که در حال حاضر در ایران ادعی بر این اعتقادن که ممکنه کشورهای خارجی از جمهوری اسلامی حمایت بکنن و به خاطر این حمایتی که جمهوری اسلامی بر سر پاش باقی مونده. آیا میشه اون تئوری که در 1979 بود، همون حرفایی که در مورد آقای کالاهان گفته بود در مورد منافع، به حال حاضر این رو تسری داد، اون تئوری رو که در حال حاضر اگر کشورهای خارجی به این نتیجه برسن که با این رژیم نمیتونن دیگه مماشات کنن، کاملا حمایت خودشون ممکنه قطع بکنن از رژیم کنونی؟ بله، من نمیدونم که دولت غربی الان از رژیم فعلی ایران، حکومت فعلی ایران حمایت میکنن یا نمیکنن. این چیزیه که برای من ثابت نشده که حمایت میکنن از حکومت جمهوری اسلامی، ولی به هر حال بحث در اینه که آیا مناسباتشون رو قطع بکنن یا نکنن. صحبت دیگه ای که تو بحث پیشی بود که میشین بود که بعد میگفتم و به همین موضوع ارتباط داره اینه که در همون موقع گروگانگیری هم کشورهایی بودند که با ایران
مناسبات خوبی داشتن، یعنی مردمی بودن در کشور جهان سوم که خوشحال بودن از ماجرای گروگانگیری، ولی طبیعتاً تاوان و ضررش رو ایران میداد و اونها حاضر نشدن در زیانی که برای ایران پیش اومد شریک بشن، فقط برای ایران بهبه میگفتن و کف میزدن. کشورهای بعضی از کشورهای آفریقایی و بعضی از کشورهای خاورمیانه و مردم اون کشور رو بیشتر نه دولتشون، طبیعتاً یعنی احساسات ممکن بود بعضی ها به نفع ایران باشه، ولی عقل و درایتی که ضامن حفظ منافع ملی ما باشه وجود نداشت. من از اون کشورهای غربی در حال حاضر یعنی اروپا و امریکا مدافع جمهوری اسلامی نیستند، ولی بیشتر مدافع منافع ملی خودشون هستند که میبینند که آیا با وجود حکومت فعلی تعمیل میشه. این اسناد که منتشر شده به این روش متداول ایران پرداخته شده و اینکه چه روی کردی باید از سوی غرب در برابر این گونه اتهام زنی های تهران دنبال بشه؟ بحث مداخله کشورهای خارجی در مشکلات ایران چیز جدیدی نیست و سالهای ساله که در اسناد راجبش مطلب میبینیم، یعنی از به خصوص از سال 1973 محمد رضا شاه نگران دخالت کشورهای خارجی در ایران بود و شبکه‌های خارجی که ردپایی هم راجعش وجود داشت. مثلا در مورد بی بی سی، خب همونطور که دفعه پیشم خدمتتون گفتم، همیشه شاه نگران بود و فکر میکرد که بی بی سی از و وزارت خارجه امریکا علیهش دارن توطئه میکنن، که تا حدی هم مطلب قابل اثبات هست. نکته مهمی که وجود داره و امروز هم وجود داره و قبل دیروز هم وجود داشته اینه که زمامداران کشورهای خاورمیانه خیلی اوقات به جای بررسی عمیق و ریشه‌ای مسائل تلاش میکنند با برون افکنی و اینکه مشکلات رو به گردن خارجی بندازن مسائل خودشون رو تحت شعاع قرار بدن و براش پاسخ ساده و میانبر رو پیدا بکنن. اینکه کشورهای خارجی علیه کشورهای دیگه یا برای منافع خودشون در کشورهای دیگه در حال برنامه‌ریزی هستن چیز عجیب و غریبی نیست، همیشه بوده، الان هم هست و بعد هم خواهد بود. ایران هم برای کشورهای دیگه میکنه، کشورهای دیگه هم برای ایران میکنن، ولی آیا این عنصر که از میان ده ها عنصر تاثیرگذار در مسئله ایران هست تنها دلیل تحولات اخیر یا قبلی ایران هست؟ این چیزیه که به نظر من جای بحث داره و مشکلی رو حل نمی‌کنه اگر ما همه مسائل رو گردن خارجی بندازیم. و طبیعتاً منحصر به ایران هم نیست. من چند پیش مقاله می‌خوندم از یه مصاحبه طولانی اینترنتی بود با شیخ محمد حاکم دبی که ایشون هم مثلا مشکلات عدیده‌ای که در مسائل اقتصادی دبی پیش اومده رو گردن امریکا و انگلیس و خارجی‌ها می‌ندازه، میگه اونا چشم دیدن ما رو نداشتن، حسودی کردن و برای این اقتصاد دبی به هم خورده. راحت‌ترین راه این است که آدم تحلیل نکنه و ریشه‌یابی نکنه مسائل خودشو و بندازه گردن خارجی همه چیز رو. من فکر می‌کنم این موزل هنوزم وجود داره و در اسناد هم وجود داره که شاه در دیدارهایی که با دیگران داره با دیپلمات‌های خارجی و روزنامه‌نگارهای غربی مرتب گریبان خارجی ها رو میگیره، میگه انگلیسی و آمریکایی از من بعدشون میاد و میخوان منو زمین بزنن. این رویه فکر میکنم به نظر ملی میاد که زمامداران ما داشتن و هنوز هم متاسفانه دارن.